سلام. از سازمان بهداشت جهانی پرسیدن نظر شما درباره عصاره سیر در پیشگیری و درمان کرونا ویروس چیه؟ گفتن سیر گیاه مفیدیه که اثر درمانهای متعدد و اثر آنتی باکتریال ثابت شده‌ای داره، ولی ما مدارکی به نفع اینکه عصاره سیر باعث پیشگیری و درمان کرونا ویروس بشه نداریم. سوالی که مطرح میشه اینه که در این زمینه کار تحقیقاتی انجام شده که ببینم مفید هست یا نیست، یا اینکه چون کاری انجام نشده شما مجبور هستین بگین مدرک معتبری نداریم. در این ویدیو من میخوام در مورد تاثیر عصاره سیر در درمان عفونت‌های ویروسی صحبت کنم و با هم بررسی کنیم ببینیم چه تحقیقاتی علل خصوص در این زمینه انجام شده و یه اشاره هم به کرونا ویروس بکنم تا ببینیم از جنبندی تحقیقاتی که تا حالا درباره اثر سیر در درمان ویروس‌ها انجام شده چه نتیجه‌ای میشه در مورد کرونا ویروس گرفت. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببینید. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. در این کانال درباره اینکه چه چیزی سلامتی ما رو تهدید میکنه صحبت میکنم و اینکه چه کنیم تا سلامتیمون رو تا حد بالا حفظ کنیم و اگر در هر مرحله از بیماری هستیم چه کار کنیم مشکلات کمتری داشته باشیم. و همین دلیل از شما دعوت میکنم با کلیک دکمه سابسکرایب عضو این کانال بشین. دکمه سابسکرایب هم در پایین ویدیو دیده میشه و زنگوله کنارش رو هم کلیک بکنید تا هر موقع ویدیو جدید ایجاد کردم مطلع بشین. اما بریم سراغ موضوع ویدیو. سیر گیاهیه که بشر 5000 سال قبل ازش استفاده دارویی و غذایی داشته و به عنوان پیشگیری و درمان خیلی بیماری‌ها ازش استفاده می‌شده. در زمان مصر قدیم هر روز صبح قبل از شروع کار کارگرانی که باید اهرام مصر رو درست می‌کردن بهشون سیر می‌دادن تا اونها رو از بیماری‌ها دور نگه دارن و برای ساختن اون بناهای بلند و عظیم دل و جرأت داشته باشن. پهلوانان یونانی برای دوره طولانی از سیر برای قوی شدن بدن خودشون استفاده می‌کردن و در زمان یونانیان و رومیان از سیر به عنوان نوشدارو استفاده می‌شده و حتی در گزارشات تاریخی شورش‌هایی می‌بینیم که به خاطر قطع مصرف جیره سیر اونها اتفاق افتاده. حتما تا به‌ها شنیدین که سیر ریسک گرفتگی عروق قلبی رو کم می‌کنه، ریسک ابتلا به سرطان‌ها رو کم می‌کنه مثل سرطان معده، پروستات، مثانه و سرطان سینه. اثر آنتی اکسیدانی داره. آنتی اکسیدان‌ها رو اگه بخوام خلاصه بگم ترکیبات مفیدی هستن که مانع مرگ سلول‌ها میشن، کلاً برای سلامت بدن مفید هستن. سیر روی قند خون تاثیر میذاره که ممکنه قند رو بالا یا پایین ببره که در جای خودش خیلی جای بحث داره. تاثیر در سلامت مفصل داره، در یبوست، در مارگزیدگی و حشره گزیدگی و در بیماری‌های زنان کاربرد داره. تاثیرهای مثبتی در خلق و خو و رفع استرس و خستگی داره. به عنوان رفع سردرد استفاده میشه، در شکم درد و حفظ سلامت کبد، در احتقان سینوس‌ها و آسم و برونشیت و تنگی نفس و سرفه کاربرد داشته. در نقرس و روماتیسم و بواسیر و کنترل فشار خون بالا و کنترل کلسترول و چربی بالا و پرکاری تیروئید شواهد درمانی ازش دیده شده. مواردی که من اشاره کردم به این مفهوم نیست که الان همه افرادی که این بیماری ها رو دارن بیان از سیر استفاده کنن. من فقط اشاره‌ای به اثرات درمانی اون در طی زمانهای طولانی کردم و میخوام بگم برای مواردی که احتمال داره اثر درمانی داشته باشه باید تحقیقات آکادمیک انجام بشه، کما اینکه تا حالا هم خیلی انجام شده و برای تک تک مواردی که اشاره کردم میشه یه ویدیو جداگانه درست کرد. هر کدام از هموطنان عزیز ما که دچار هر کدوم از این بیماری‌ها هستن در درجه اول باید با پزشکشون مشورت کنن، چون توصیه‌ای که پزشک انجام میده بر مبنای تحقیقاتی هست که همه جوانب سلامت بیماران در نظر گرفته و اگر من به موارد درمانی سیر اشاره کردم دلیل بر این نیست که قبل از توصیه‌های پزشکتون از سیر استفاده کنید. من فقط یه اشاره تاریخی به کاربردهای درمانی سیر کردم. خارج از اینکه در رسانه‌ها درباره سیر چی میگن و آزمایشگاه‌های تحقیقاتی چه نظری دارن، ولی فکر نمی‌کنم کسی شک داشته باشه تقاضا برای استفاده از سیر به عنوان یک دارو در پیشگیری و درمان بیماری‌ها در تمام کشورها بالا هست. حتی در کشورهای غربی انواع محصولات سیر که به صورت فروش مجاز در داروخانه‌ها فروخته میشه آمار فروشش بالا هست و به حد خیلی از داروهایی که نسخه‌ای هست میرسه. به همین خاطر چقدر خوبه که محققان پزشکی تحقیقات بیشتری انجام بدن و درباره مواردی که اشاره میشه سیر جنبه مفید درمانی یا پیشگیری کننده داره تحقیقات کاملتری انجام بشه، همونطور که همکنون ریشه خیلی از داروهایی که نسخه‌ای هست و طبیعت هست و داریم به خوبی استفاده می‌کنیم منتها با رعایت اصول علمی. در بیماری‌های عفونی باکتریال سیر نقش درمانی در درمان گلمژه و جوش پلک داره. گفته میشه در درمان عفونت‌های تنفسی کاربرد داره که هم باکتری‌ها و هم ویروس‌ها اونجا دخالت دارن. گفته میشه در زمان‌های قدیم در درمان عفونت‌های دهان و دندان استفاده می‌شده.
برای درمان سینوزیت استفاده می شده که باکتری‌ها اونجا نقش دارن، برای درمان بیماری پوستی جذام، درمان تب، درمان عفونت‌های انگلی و قارچی کاربرد داشته. اگه بخوام برم به تاریخ و از اثر آنتیبیوتیکی سیر بگم، برمیگرده به خیلی وقت پیش که به عنوان رفع کننده چرک استفاده می شده و در 2 جنگ جهانی اول و دوم برای درمان زخم‌های چرکی سربازان استفاده می شده. لویی پاستور میکروب شناس معروف هم توی نوشته‌هاش اشاره به خاصیت سیر به عنوان آنتی باکتریال داشته. درباره اغلب اثرات ضد باکتریای سیر تا حالا مطالعات زیادی انجام شده و همین الان اگه شما لیست پایان‌نامه‌های دانشکده‌های پزشکی و داروسازی و دامپزشکی رو ببینین، درباره تاثیر عصاره سیر کم مطلب پیدا نمی‌کنید. در طی 100 سال اخیر مطالعات زیادی برای بررسی اثر ضد باکتریال سیر انجام شده. من به بعضی از اونها به طور خلاصه اشاره می‌کنم. اولین مورد این که دیدن سیر اثر مساوی داروی آنتی باکتریال سیپروفلوکساسین داره. اثر پیشگیری کننده در پلاک‌های دندانی داره که می‌دونیم باکتری‌هایی به نام استرپتوکوکا نقش مهم اونجا دارن. در بیمارانی که عفونت‌های مقاوم به چند دارو داشتن این گیاه مفید بوده. در بیماران سلی که درمان اونها پیچیده شده و مقاوم به چند دارو بودن این گیاه مفید تشخیص داده شده. من به مواردی از اثر ضد باکتریال و ضد انگل و ضد قارچی سیر اشاره کردم، ولی باید اشاره کنم که تحقیقات کمی تا به حال درباره نقش سیر در کنترل ویروس‌ها انجام شده، در صورتی که حداقل در خیلی از منابع قدیمی اشاره شده که از سیر برای پیشگیری و درمان و کنترل سرماخوردگی استفاده می‌شده. در درمان زگیل استفاده می‌شده که یک بیماری ویروسی است. من شخصاً خیلی کنجکاو بودم ببینم چه کارهایی انجام شده که خلاصه تحقیقم که از منابع مختلف جمع‌آوری شده الان خدمتتون میگم. یه تحقیق در سال 1985 در آزمایشگاه انجام شده و موفق شدن ثابت کنن عصاره سی تونسته جلوی ویروس آنفولانزای آ و بی رو بگیره. آنفولانزای آ و بی همون انواع آنفولانزایی هستن که هر سال میان سراغمون و ما واکسنش رو میزنیم و ترس چندانی هم ازش نداریم. تحقیق دیگه‌ای در سال 1993 انجام شده، متوجه شدن عصاره سیر میتونه روی ویروس CMV تاثیر بذاره. ویروس CMV یا به نام سایتومگالوویروس ویروسی است که با گلودرد و تب شروع میشه و معمولاً شروع شبیه آنفولانزا و سرماخوردگی هست. ولی بعداً سیر متفاوتی پیدا میکنه و پیشاگهی اون از خوشخیم تا بدخیم فرق میکنه که اکثرا خوشخیم هستن. در سال 1985 روی ویروس هرپس که باعث تبخال دهان و ناحیه تناسلی میشه مطالعه کردن و اثرات مفید عصاره سیر رو روی اون دیدن. همینطور تاثیر مفید نسبی اولیه روی ویروس ایدز دیده شده. در سال 1989 و 1992 مطالعاتی روی ویروسی به نام روتاویروس انجام شده که گاهی باعث عفونت‌های شدید تنفسی میشه و متوجه شدن سیر اثر مفیدی داشته. در سال 1992 مطالعه دیگه انجام شده که به یک عده عصاره سیر دادن و به یک عده دیگه ترکیب بی اثری دادن که هیچی توش نبوده، اما بهشون هم نگفته بودن که به اصطلاح داروی پوچ دریافت کردن که ما به این داروها و به این روش میگیم پلاسبو. دیدن که گروه اول که سیر دریافت کرده بودن هم تعداد موارد سرماخوردگی کمتر بوده، هم شدت بیماری کمتری داشتن. در سال 2016 یعنی 5 سال قبل مطالعه با همکاری 2 مرکز تحقیقاتی معتبر ایران انجام شده که یکی از اونها یک مرکز تحقیقاتی دانشگاهی میکروب شناسی بوده و یکی دیگه مؤسسه سرمسرازی رازی که در زمینه تولید واکسن فعالیت داره. هدف بررسی تاثیر عصاره سیر روی یک نوع کرونا ویروسی بوده به نام IBV که مخفف Infectious Bronchitis Virus هست. یه نوع کرونا ویروسیه که در صنعت مرغداری باعث کشتار خیلی زیادی میشه و اون کرونا ویروس هم روی سیستم تنفسی ماکیان تاثیر شدید و کشنده‌ای داره. اون موقع فقط صحبت از کشت و کشتار در صنعت مرغداری بوده و نگرانی از انتقال اون ویروس به انسان نبوده. خلاصه این مقاله این بوده که عصاره سیر تونسته تاثیر قابل ملاحظه‌ای در جلوگیری از تکثیر اون نوع کرونا ویروس داشته باشه. باید بگم اون مقاله با استفاده از آخرین تکنولوژی روز دنیا انجام شده. من وارد بحثش نمیشم، ولی در این حد بگم که تونستن سلول‌های حاوی ویروس رو در محیط آزمایشگاه کشف بدن و تاثیر عصاره سیر رو روی اونها بررسی کنن. این مقاله در منابع معتبر خارجی منتشر شده. من لینکش رو در قسمت توضیحات ویدیو میذارم. در سال 2009 تحقیق دیگه‌ای توسط 2 مؤسسه معتبر دیگه تحقیقاتی ایرانی انجام شده که یکیشون استوپاستور هست و یکی دیگه یه مرکز تحقیقاتی ویروس شناسی بوده که مشترکاً کار تحقیقاتیشون رو انجام دادن برای اینکه ببینن عصاره سیر چه تأثیری روی آنفولانزای H1N1 داره. میدونید چند سال پیش این ویروس خیلی سر و صدا کرد. یه ویروسی بوده که از خوک به انسان منتقل می‌شده.
اینها هم سلول‌های آلوده به ویروس رو کش دادن در محیط آزمایشگاه و دیدن عصاره سیر تاثیر قابل ملاحظه‌ای در جلوگیری از تکثیر سلول‌های آلوده به ویروس داشته. خب با یک مروری که از مجموع تحقیقاتی که چه در داخل ایران و چه در خارج ایران انجام شده و در مجلات بین‌المللی منتشر شده، اینطور به نظر میرسه که شواهدی در تاثیر عصاره سیر در ویروس‌ها وجود داره، اما اطلاعات ما برای اینکه نظر قطعی و نهایی بدیم که به نوعی از این گیاه استفاده بشه هنوز کامل نشد. محققین معتبر و کسانی که تصمیم گیرنده هستند نیاز به دریافت کارهای تحقیقاتی بیشتر و تکمیل کننده دارند تا استانداردهای اونها رو پر کنن. مخصوصا اون مقاله‌ای که اشاره به کرونا ویروس کرده بود برای من خیلی جالب بود. جالب از این نظر که 5 سال پیش صحبت کرونا ویروس با این حالت تهاجمی برای انسان نبود و اگر بوده صرفاً صحبت کشتار در صنعت مرغداری بوده. با توجه به کشتار وسیعی که اون موقع در صنعت مرغداری داشته و بی‌شباهت به وضعیت الان انسان‌ها نداره و با توجه به تحقیقات امیدوار کننده‌ای که از تاثیر سیر دیده شده، به نظر باید این تحقیقات روی انسان هم انجام بشه. چقدر خوبه که همون دو گروه محقق ایرانی که چند سال پیش روی مرغ‌ها تحقیق انجام دادن روی انسان هم تحقیقشون رو پیگیری کنن تا ببینن عصاره سیر روی کرونا ویروسی که به انسان حمله کرده چه تأثیری داره. برای اینکه نظر محققین معتبر جلب بشه باید خیلی فاکتورها لحاظ بشه. مثلا آیا تعداد نمونه‌های آزمایشات کافی بوده؟ آیا اگر آزمایش در شرایط مشابه تکرار بشه نتایج مشابه میده؟ آیا معیارهای علمی رو پر کرده؟ آیا نتایج در آزمایشات مختلف یکسان و منطقی هست؟ در مجموع میخوام اینو بگم، اینطور نیست که بررسی کردن و نتیجه گرفتن که روی کرونا ویروس انسانی مفید نبوده. موضوع اینه که کاری انجام نشده یا حداقل این که من خبر ندارم. اگر دوستانی هستن که خبر دارن در قسمت کامنت ها بنویسن. و چون کاری انجام نشده و با اون مدرکی نداریم، بنابراین مراجع تصمیم گیری نمیتونن توصیه مصرف کنن. ولی به هر حال شواهدی وجود داره که میطلبه تحقیقات بیشتری انجام بشه. شما الان میبینید یه دارویی که یک مؤسسه بین‌المللی بعد از سالها تحقیق و صرف هزینه‌های زیاد وارد بازار دارویی کرده، بعد از مدتی متوجه میشن مثلا باعث مرگ 3 نفر شده که قبلا هشدارهای لازم به اون بیماران داده نشده بود. میان دارو جمع میکنن. چرا؟ چون تحقیقات اونها اونقدر کافی نبوده که اون مسائل رو پیش بینی کنه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه دارویی که به مردم معرفی میشه باید همه جوانب دارو لحاظ شده باشه. در مورد عصاره سیر هم همینطوره، خیلی مراحل باید بگذره. بهتره بگم باید هفت‌خوان رستم رو طی کنه تا اوکی نهایی مراکز تحقیقاتی رو بگیره. و اگه من نوعی که یه محقق کوچیکی هستم بیام بگم احتمال مفید بودن سیر در درمان کرونا ویروس هست و شما رئیس سازمان بهداشت جهانی چرا اوکی نمیدی؟ اگه بگی تحقیقات بیشتری لازم دارم باید جواب خیلی سوال‌ها رو بدم. مثلا مکانیزم دارو چیه؟ عوارض کوتاه مدت دراز مدتش چیه؟ چه ملاحظاتی در بیماران کبدی و کلیوی و مادران باردار و خانم شیرده و اطفال باید انجام بشه؟ از چه دوزی استفاده بشه؟ چقدرش مفیده؟ چقدرش مضره؟ جواب همه این سوالات رو باید بدم. من میدونم همین الان که 4 اردیبهشت 99 هست، نزدیک 100 دارو در حال تست روی بیماران کرونا ویروس هست و اکثرا هم رد شدن به جز 1-2 مورد که شواهد دیده شده، ولی هنوز به مرحله اوکی نهایی نرسید. امیدوارم در تحقیقاتی که الان در حال انجام هست عصاره سیر هم توی برنامه‌شون باشه. ممنون از وقتی که برای دیدن این ویدیو گذاشتین. اگه از این ویدیو خوشتون اومده ازتون دعوت میکنم با کلیک دکمه سابسکرایب عضو این کانال بشین و زنگوله کنارش رو هم کلیک بکنید تا هر موقع ویدیو جدید اومد مطلع بشین و همینطور دوستاتون رو هم دعوت کنین این ویدیو رو ببینن و عضو این کانال بشن. خیلی خوشحال میشم در قسمت نظرات نظر خودتون رو درباره این ویدیو بنویسین، چه از نظر اظهار نظر درباره موضوع ویدیو و چه از نظر تولید این ویدیو و اجرای اون. دوست دارم با گذشت زمان اشکالات ویدیوهامو برطرف کنم و از هر نظر ویدیوهای خوبی تولید کنم.